اگر به تاریخ نگاه بیاندازیم، بزرگترین حادثه چتربازی یا اسکای دایوینگ فقط با یک اشتباه کوچک رخ داده است. زمان به این اشتباه کوچک پی بردند که 18 چترباز از طیاره خود را پرتاب کرده بودند و حال هیچ راه برگشت نداشتند. بعد از پرش از طیاره، هیجان و خوشحالی این 18 چترباز به خوف و وحشت تبدیل شد. همه اینها چتربازان خیلی با تجربه بودند، اما بدبختانه در این حالت تجربه چندین سالهشان نیز به دردشان نخورد. در این حادثه 16 چترباز کشته شدند، اما 2 چترباز نجات یافتند. داستان را که این دو تعریف کردند مو بر تن همگی سیخ کرد. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دوستان، این حادثه را امروزه دنیا به نام فاجعه دریاچه ایری میشناسند. این دریاچه در ایالت اوهایو امریکا قرار دارد که در امریکای شمالی چهارم و در جهان 11مین دریاچه بزرگ است. در 13 کیلومتری قسمت جنوبی دریاچه ایری یک میدان هوایی کوچک به نام میدان هوایی آرتنر قرار دارد. در 27 آگوست 1967 در این میدان هوایی 30 چترباز رسیدند، چون برای آنها پرواز رایگان پیشنهاد کرده بودند. طیاره بمب افغان B-25 که در جنگ جهانی دوم از آن استفاده می شد و حال توسط یک شرکت شخصی دستکاری شده بود، برای این چتربازان پرواز رایگان را مهیا ساخته بود. زمانی که چتربازان یک به یک در طیاره نشستند، طیاره جای کافی برای همگی نداشت. پیلوت طیاره در دقایق آخر به خاطر اضافه وزن در طیاره فقط 20 نفر را انتخاب کرد. این گزینش بر اساس تجربه و مهارت‌های چتربازان صورت گرفته بود. 10 چترباز باقی مانده برای اینکه انتخاب نشده بودند خیلی متاثر شدند، اما کی می‌دانست که این فیصله پیلوت منجر به نجات جان آنها می شود. برنامه قسمی بود که B-25 از میدان هوایی آرتنر پرواز کرده، یک چرخش انجام داده و ارتفاع خود را تا 20,000 فیت برساند و دقیقاً بالای همین میدان هوایی آمده و 18 چترباز را پرتاب می کند. دوباره تا 30,000 فیت ارتفاع می گیرد و 2 چترباز آخری را پرتاب می کند. تمام این چتربازان باید به کمک پاراشوت دوباره در میدان هوایی آرتنر پایین بیایند. نظر به خرابی هوا، طیاره در صبح پرواز کرده نتوانست، اما ساعت 3 بعد از ظهر پرواز کرد. تمام چتربازان در داخل طیاره خیلی هیجانی بودند. اول به خاطر اینکه پروازشان رایگان بود و دوم هم به خاطر اینکه اولین بارشان بود از طیاره بمب افغان خود را پرتاب میکنند. بعد از پرواز B-25 یک طیاره کوچک سسنا 180 نیز از همین میدان هوایی پرواز کرد. این طیاره در 12,000 فیت ارتفاع قرار می گرفت و پرتاب چتربازان را در کمره ثبت می کرد. طرف دیگر B-25 در حال ارتفاع گرفتن بود. به خاطر خرابی هوا هر دو طیاره با مرکز کنترل میدان هوایی در ارتباط بودند و برایشان موقعیت آنها را می گفت. بعد از 1 ساعت پرواز طیاره به 20,000 ارتفاع رسید. پیلوت با مرکز کنترل به تماس شد تا از موقعیت دقیق خود آگاه شود. چون وضعیت هوا نامناسب بود، در آن زمان تکنولوژی GPS نیز موجود نبود و پیلوت باید هر دقیقه با مرکز کنترل در تماس می بود. مرکز کنترل به پیلوت گفت که موقعیت آنها تقریبا در 9 کیلومتری میدان هوایی است و با موقعیت پرتاب نزدیک شده می روند. 1 دقیقه بعد از این پیلوت طیاره سسنا نیز با مرکز کنترل تماس گرفت، چون وضعیت هوا نامناسب بود و او طیاره B-25 را دیده نمی توانست. مرکز کنترل به پیلوت سسنا گفت که شما از B-25 9 کیلومتر عقب هستید. اگر به موقعیت B-25 نگاه کنیم، او از میدان هوایی 9 کیلومتر فاصله داشت و سسنا از B-25 9 کیلومتر عقب بود، یعنی تقریبا 18 کیلومتر از میدان هوایی دور بود. بعد از چند دقیقه طیاره B-25 در 20,000 فیت ارتفاع دوباره با مرکز کنترل تماس گرفت و خواست درباره موقعیت خود بفهمد. این بار مرکز کنترل برایش گفت که حال او در بالای میدان هوایی آرتنر قرار دارد. به همین خاطر پیلوت به 18 چترباز دستور پرتاب را داد. او اشتباه کوچک که جان 16 نفر را گرفته بود وقت صورت گرفته، اما تا حال هیچ کسی آگاه نبود. در این ارتفاع درجه حرارت -30 درجه سلسیوس است و به همین خاطر چتربازان بر بالای لباسهای خود یک لایه دیگر لباس نیز پوشیده بودند. همه چتربازان یک جا از طیاره خود را پرتاب کردند تا در پرتاب آزاد به یکدیگر نزدیک باشند. آنها یک لایه بزرگ ابر را می دیدند و راهکار این بود که بعد از عبور از ابر
پاراشوت های خود را باز کنند. اما زمانی که از ابر عبور کردند، هیجان آنها به ترس تبدیل شد. آنها متوجه شدند که در پایین زمین نه، بلکه تا دوردست ها دریاچه ایری معلوم می شود. در این وقت ارتفاع آنها 3000 فیت بود و آنها تصمیم به باز کردن پاراشوت های خود کردند، صرف به این امید که شاید در قسمت های اخیر دریاچه به زمین برسند. اما افسوس این چنین نشد. در جایی که آنها رسیدند، از زمین خشک کم از کم 10 کیلومتر دور بود. آنها در داخل آب به این فکر شدند که آب بازی کرده در سر آب باقی خواهند ماند تا وقتی که کمک برایشان برسد. اما نسبت به این که لباسهای زیاد پوشیده بودند، بدن آنها خیلی سنگین بود و بر بالای آب ماندن برایشان سخت می شد. در بین اینها 2 چترباز بودند که قبل از برخورد با آب بوت و وزن اضافی خود را دور انداخته بودند. فقط همین 2 چترباز بودند که به یک مدت کم آب بازی کرده توانستند و بعداً اینها را کشتی نجات داد. متاسفانه 16 چترباز دیگر نجات پیدا کرده نتوانستند و غرق شدند و به مدت چندین روز جسد آنها را هم پیدا کرده نتوانستند. آخرین جسد بعد از 1 هفته پیدا شد. این حادثه در سراسر دنیا سرخط اخبار قرار گرفت و برای پیدا کردن دلیل اصلی این حادثه یک تیم تحقیقاتی را تشکیل دادند. باید در می‌یافتند که B-25 اینها را در کجا پرتاب کرده بود و اشتباه اصلا از کی صورت گرفته بود. مرکز کنترل میگفت زمانی که B-25 این چتربازان را پرتاب کرد، در آن زمان این طیاره از دریاچه ایری 10 کیلومتر دور بالای میدان هوایی آرتنر قرار داشت. آنها معتقد بودند که چتربازان را بادهای شدید جنبش داده و به طرف دریاچه ایری برده است. در اصل این چنین امکان هم داشت، لیکن اگر برای 1 ثانیه هم این گپ را قبول کنیم، پس چنین میشه که این بادها چتربازان را 20 کیلومتر جنبش داده و به طرف دریاچه برده است. 10 کیلومتر از میدان هوایی تا دریاچه و 10 کیلومتر دیگر به داخل دریاچه. کارشناسان بعد از بررسی سرعت هوای آن روز و ارتفاع پرش یک محاسبه تقریبی انجام دادند. معلوم شد که در آن روز باد شدید چتربازان را زیادتر تا 5 کیلومتر برده می توانست. یعنی مرکز کنترل کدام چیز را پنهان می کند. این بود ادعای مرکز کنترل. اما پیلوت های سسنا و B-25 گفتند که برای ما موقعیت ما را اشتباه گفتند. بالاخره محققان دریافتند زمانی که این 2 پیلوت از مرکز کنترل درباره موقعیت خود پرسیدند، در آن وقت شفت کارمندان مرکز کنترل تبدیل شده بود و کنترلرهای بعدی موقعیت را که به B-25 گفتند او موقعیت سسنا بود. یعنی زمانی که به پیلوت B-25 گفتند که بالای میدان هوایی آرتنر قرار دارد، در اصل طیاره سسنا در آن موقعیت قرار داشت و B-25 در بالای دریاچه ایری. بر علاوه این از چتربازان و پیلوت این اشتباه سر زد که برخلاف قوانین هوانوردی و بدون مشاهده موقعیت پرتاب انجام دادند. تا 2 سال دیگر برای زنده نگه داشتن یاد 16 چترباز مرده، چتربازان دیگر با وسایل آببازی خود را قصداً به دریاچه ایری انداختند. در سال 1972 محکمه اداره هوانوردی فدرال را مسئول مرگ این 16 نفر دانست و جواز پرواز پیلوت B-25 را برای همیشه تعلیق کرد. بر علاوه این برای چتربازان یک قانون جدید ساختند که در زمان پرش از هر گونه آب 50 کیلومتر دور باید این پرش انجام شود. امیدوار هستیم این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشد. از حمایت همیشگیتان جهان سپاس.